ای بهار بلایق رازی مرگ افشا کن، با ترانه باران یاد شاعری ما کن. عصر و لحظه یکسان است در ردیف بیمرگی، ای حریف بیمرگی لحظه را تمنا کن. ای بهار بلایق گل نثار بلایق، آیه ازل بر لب از عدم چی آوردی؟ از نی فراق دوست جز قلم چی آوردی؟ مهره قلم بشکست ای قلم کشیمانی، از قلم روی لوچاب جز علم چی آوردی؟ ای بهار بلایق گلنگار بلایق. 19 بهاره که به شاعر دلها استاد لایق شیرالی پیشواز میگیریم. السلام علیکم. شما برنامه آفتاباران را تماشا دارید. عزیزان دل، واقعا نفران بزرگ جسماً از دنیا روند هم، لیکن در دل و دیده مردم و ملت خیش جاویدان هستند. بینندگان گرامی، ما امروز در مهمانی پروفسور استاد عزیزمان عثمان جان غفارов قرار داریم. استاد عزیز، هرچند که ما در مهمانی خانه شما هستیم، لیکن شما مهمانی برنامه آفتاباران هستید. از این رو خوش آمدید میگوییم به برنامه ما و میخواستیم در امروز با بینندگان گرامی ما درباره نقش استاد لایق در شعریت تاجیک فکر و ملاحظه خود را بیان میکردید. تشکر. اولا برای من مایه افتخار است که درباره یکی از بزرگترین شاعران ملت که استاد لایق شیرالی است صحبت میکنیم. در این خانه من که من دید و اتاق اونجا کاری من، اینجا با من خانه که یاد از 10,000 کتاب و یک قسمت در دادگاه همو همین در بین همین ادبیات ما من در همین خانه من مسئول آن را هست. بیش از 60,000 صاحب دیوان ها گذشتگی، شاعران صاحب دیوان. اما در بین اینها خیلی ملک الشعرا رو که سر کنیم تا من امروزه شاعر فرزانه لایق. اما در بین اینها همین یکی از محققان حساب کرده بودن که همین مسعود اسپند گفت که یک شاعر ایران تبار که در امریکا زندگی میکنه باز آمده گفت که همین در بین همین شاعرانی که من میدانم در ادبیات فارس تاجیک همین لایق شیرالی و فرزانه این یک قطار نابغه ها میداد. نابغه ها در دنیا این همگی 4,000 سال کرده بود. این نابغه ها که خداداد استعدادی. بنابراین امروز درباره لایق صحبت می رود. من گوشنی هستم که در بین اینها من پیش از رویدی کم بودن ابو حفظ سوختی یا که من دقیقی دیگر رو، اما در بین اینها خیلی که من پیشوای ملت مایم در همون چهرهای ماندگار مخصوص خرد کردن که بزرگان ما از همون دوره سر می شود از رویدی که سر کردگی و من برای من امروز مایه افتخار است. نکنون من برای چی روی آوردم به میراث لایق. لایق در حقیقت شعرهای و تاثیرناک فلسفه حیات را ترنم میکند. من معلم آموزگار پروفسور کافی تاریخ خلق تاجیک دانشگاه دولتی خوجان هستم. همین اکثریت لکسیون با من از همین شعرهای لایق استفاده میبرم. نهایتشانی با موقع میفراد و همین خیلی میبینم که استودنتان هم دانشجویان هم با یک محبت که قبول میکنند. مثلا موضوع جنگ بزرگ وطنی رو بگیریم. این موضوع خیلی که ما خلق شوروی اون وقت از جمله تاجیکان جمع 27 میلیون فرزندان جگربند خود را تلف دادن. لیکن بسیار مادران تا حال بپایید. من میدانستم در همین دهه ما یک دمرت خاله بودن دیگه رو نه پسر من نمورده است میآید. همین شعر لایق میگویم که بسیار تاثیرناک که در همین شعر میگوید که مادران تا حال میپایند راهی اسکران،
آخرین امید این امیدوارا زنده باد. این چه تاثیرناک. یعنی که همون وقتی که جنگ سر بشود همین رسم مشهور تاییز در میدان سرخ آوخته میشود سال 41. اکنون همین جیبان شعر لایق بسیار موافق. غمخور غم شریکان از موی سر زیادن اما بر روز سختی خالص جای مادر. یعنی دو شعر که آده خوندم این از مال لایق. این چه تاثیرناک. بنابراین لایق را در همه جا میخوانند، میشنوند، میبینند و با یک غرور میگن که ملت ما چنین سخنوری بزرگ دارد. اکنون گپ درباره چی میرود که همین لایق برای چی من روی آوردم خیلی به حال با مسئله اکنون همین لایق رو من حاضر شما یک شعری بسیار از پیروان لایق گلوخسار صفی را خوندید. اون کس با من شریک درس هستن با در یک دانشگاه دولتی تاجیکستان تحصیل کردیم. سالهای 60 بود. ولی خیلی یک با محبت با یک ارادت. اکنون همین من زاده دهه خستیور اما پدر من در دوره جنگ همچون دوره جنگ به ناحیه پنجکن دو تقسیم شد. از همین کارخاچیان گفته که رایان سال 1942 تشکیل شد، رایان کارخاچیان. همین رایان ناحیه کارخاچیان تشکیل شد. پدر من به آنجا همچون رئیسی کمیته ناحیه تعیین شدن و عبدالله قهار و یک شخصی خردمند کاتب یکم کمیته اطلاعاتی رایان. در همین جا پدرم بسیار با مردم همین این ناحیه شنا شدن و خصوصا همین دهه لایق که مزار شریف است آنجا رفته با چند شخصان آنجا صحبت میکردن و بعد همینجا خلاصه آمدن که همین مردم اکثریت همین ناحیه کارخاچیان امروز پنجکن با از نو همون شد سال 50 است. خصوصا همین طرفی بالا به طرف های زیمتول یک نود خصوصا واری اون واری دهی وارا این دهی افسرات هست میگوین که این بخارای کوچک. از همین جهت این مردم خودش علاقه چی؟ مردم معرفت دوست، مردم شعر دوست، مردمی که هر یکشان طبع و یک بلندی شاعری دارن. از همین جا یعنی لایق شعری به دنیا آمده است و تأثیری و وقتی که من سالی 58 بار یکم به این دهی لایق شعری مزار شریف اونجا یک قبری شخصیتی بزرگ محمد بشرا وقتی که همینجا آمدم سالی 58 بود. همون روزها عجیبش همین که لایق کرسی یکم چون کرده بچه عمر بیان به وقت تعطیل همینجا ما من خیلی شناخت شدیم. ما مکتب هم بودن شدیم هشتم بعد فهمیدن که ما من پدرم رو میدونستم و همچون بایبانه و از همین وقت سر کرده این سرزمین همین یکی از دیه‌های که پنجکن برای ما همچون من این ناحیه رو ناحیه مردم اهلی معرفت میشم. تشکر استاد عزیز. بزرگانی ما وقتی که از سرچشمه ها میخوانیم میدانیم با اون شاعری که با اونها پسند است پیروی میکنن. پس میخواستیم بدونیم که استاد لایق پیروی کدام شاعر بودن؟ پیروی کدام بزرگانی ما رو داشتن؟ خیلی همین همه شاعران ما البته یک چیز دارن بخور یک راهنمون یک چیز خیلی که نمونی عبرت باید باشد برای اکثر شاعران ما البته رویدکیه ولی ادبیات ما و همین سه چه از غزل مشهور است. یک کس این شعر رویدکی بوی جوی میلیون آیتمی دیگر این شعر ساده ای ساروان آهستران که آرام جان هم می رود. شعرمش این شعر بسیار این علاقه باوی ما در آمدگی
همیشه اخبار رو بسیار وقت دوست می‌دارم مردم. اگر شده که اخبار به زبان اردو و اصلا زاده فرزند اردو زبان است، اما و تمام اشعارش رو به زبان فارسی تاجیکی نوشته و مخلص همین در اینجا همین و میگه که آدمیت، احترام آدمی با خبر شو از مقام آدمی. این شعر اقبال است. بنابراین همین به همین شاعران و اخلاص داشت. ثانیاً اکثریت چنین شخصیتان بزرگ این بعضی وقت همین خیلی میشد که بداهتا یک الهامش میبیاد و خودش علاقه همین خیلی شخص رو خودش یک موضوع مهمی روز رو و دردی روز رو میشه میکنند اینها. خصوصا همین لایق این دردی روز رو، ولی همین در سالهایی که با من جنگ شهروندی شد یک شعری پرتاثیر و که من جنبی امروز رو میخونم که خیلی تاثیرناک است، که همون روزهای من جنگ شهروندی و از خودش از قلب دلش همون روزهای برای ما مشکل رو دیده و یعنی زمینی سختی کوهستان دلی سنگم عطا کرده است. یعنی چه خیلی تاثیرناک است. بنابراین این خیلی شاعران از ضمیر دل خودش یک باره جشته می آید و روی قال می آید. من همه خیلی شاعر لایقی رو که دیگر شاعران رو من رحمتی بازار صابر، من فرزان بانو از جمله چنین شاعران بود که بعد وقت همه الهام می‌آوری یک بار جشته روی قال می آید. نقش استاد لایق را در چون نمونه عبرت و تکرار شاعرانی امروز با شاعرانی بعدین تا چه اندازه میدانید؟ شاید صدها شاعران رو شاید نمونه عبرت هستند و تربیه نمودند. میخواستیم درباره این مسئله نیز اندیشه های خود رو بیان میکردیم. کلی همین من حساب میکنم که شاعران نوقلمی که روی به همچون استعداد شاعری داشته باشند و روی به همین نوشتن شعرها میان، اکثریت اینها حرکت میکنن و به مانند لایق باشن و از مکتب لایق گذشته باشن و از همین اجرات لایق بهره مند شده باشن و بنابراین آنها همیشه همین طرز اسلوب و سبک لایق رو میخونن تا که لایق زمان شوند. بنابراین من همین خیلی حساب میکنم که خیلی در همین صحبت به من بسیار شاعران گفتن که همین ما اون کتابای شما خواندیم، ما هم میخواهیم که مانند لایق همین در پیش گفتاری کتاب من لایق شعری فرزان بانو پیش گفتار نوشته است و این هم گفته است که ما باری از روی اتفاق نویسندگان از چی گذشتیم صحبت و با ما حجت چی دادن شهادتنامه از روی اتفاق نویسندگان و من برآمدم لایق فاخردم اون کسی گفتم ما همه خیلی از وی برآمدیم نیه حالی تو بر وقت، اما تو بهتر باز حرکت کن همین به حقیقی سرآور عنوانی بلند شاعری و در خط همین نشان دادی استاد لایق شاعره چه گفتیم فرزانه یکی از این بیرده شناخته یعنی که من محمد غایب من یک شعرش در کتاب اولم نشان دادم و گفتیم ما از همین مکتبی لایق بهره مند شدیم و این کمال نصرالله من یکی از شاعران خیلی با استعدادی ما و هم از همین مکتبی لایق و پیروی لایق بسیار. بنابراین چه که میگویند لایق این برای کلی من همین میدانید همین خواهر خوردی من خادبانو و طبع شاعری داره، حتی یک چند شعرهاش در مجله صدای ادبیات و صنعت در یک رساله استعدادهای جوان برآمده بود و هم میگه که همین لایق رو میخوانم و گویا که به من یک الهام داده من این قدر از طبع وی نداشته تا درجه من قلمم بچی را شروع و شعر نویسی. بنابراین این لایق این شخصیتی که خیلی بزرگ و بسیار شخصان
و پیروی میکنم. تشکر استاد عزیز. در یک فاصله کوتاه معنی های خیلی جالب که صمیمیت، محبت شما را نسبت شاعر زنده یاد لایق شیرالی نمایش میداد، بیان نمودید. برای صحبت پرمحتوا سپاسگزار هستیم. البته این اولین صحبت ما بود، لیکن این در دوام سال 2019 در برنامه آفتاب باران بسیارتر معنی های جالب را به بینندگان پیشنهاد نموده، برای آنها غذای معنوی خواهیم بخشید. برای اینکه شما که هم نشین استاد لایق بودید، آن خاطره های خود را نسبت شاعر زنده یاد بیان میکنید و اطمینان دارم که این گونه اطلاع برای بینندگان ما نیز جالب است. باری دیگر خوش آمدید استاد عزیز. سپاسی به پایان. رحمت، تشکر. تا نگیرم خونبهای جمله قربانیان را، تا نبخشم عمر آزاد همه زندانیان را، تا نیابم راه دلهای تمام زندگان را، تا نبردارم به دوشم دشواری این زمان را، من نمیمیرم، من نخواهم مرد. واقعا استاد لایق در رشد کردن ادبیات معاصر تاجیک خدمت باسزایی کردند که 100 ساله های دیگر نامی استاد زنده یاد زنده و جاوید خواهد ماند. بینندگان گرامی، تا هفته آینده با شما خیر و خوش میکنیم. سر بلند و خانه آباد بمانید. Я прочитаю стихи Лойка Ширали, про которого сегодня уже говорили. Вот, ну, переводить на русский их не буду, я их пыталась переводить, скачала несколько словарей русско-таджикских, вот, но могу сказать, что стихи называются «Не уходи», и я думаю, что эта тема всем знакома, поэтому каждый услышит для себя то, что вот сам почувствует. Маравазман, киботу мерава